اسمش کارگره. از همه زودتر از خواب پا میشه، از همه دیرتر میخوابه. بگذریم از این که خیلی وقتا تا دیر وقت هم بر نمیگرده خونه، چون نگاه سنگین همسرش اذیتش میکنه. دست همیشه خالیش شاهد حرفای منه. بیشتر از هر کسی قابل احترامه، ولی جامعه بهش نگاه تحقیرآمیزی داره. جایگاهش صدر هر محفلیه، ولی تو هر جلسه ای تو پایین ترین نقطه جا داره. پشت به سختی ها نکرده، ولی همیشه به کمکاری محکوم شده. بیشتر از توانش کار کرده، ولی تلاشش هیچ وقت به چشم نیومده. بی عرضه نیست، ولی دست و بال تنگشو همیشه مثل پتک دوست و دشمن کوبیدن تو سرش. تنها جنگجوییه که نه تنها جسمش زخمی میشه، بلکه روحش مجروح از ناملایمات دنیاست. فریاد نمیزنه، ولی حقای شبونش دنیا رو میلرزونه. پیش خودمون بمونه. قلبش 1000 تیکه میشه وقتی سر سفره خالی نگاهش به نگاه بچه هاش گره میخوره. 1000 بار آرزوی مرگ میکنه وقتی مقابل خواسته های اولیه زن و بچهش شرمنده میشه. ای مجاهد حقیقی، پاهای بیرمق، دستهای پینه بسته، چشمهای همیشه بارانی تو تا ابد برای همه ما قابل پرستش و ستایشه. هزار من فدای یک تو. من جوار لالا سیسنم بی لالا یا سیسنم بی دیم دنیا نیه دنیا سیسنم بی سیسنم بی سر برد دینی مده بله کردی